من کشمکش‌های عاطفی زیاد داشتم. اگر که نقاشی نبود من نمیدونم چه اتفاق بر من میافتاد. حالا هر آدمی برای خودش فضاهایی در زندگیش داشته که هیچ وقت قابل گفتن نیست و همیشه با خود اون آدم میره زیر خاک. ولی نقاشیات لابلاش خیلی چیزا رو آدم میتونه متوجه بشه که این آدم تو چه شرایطی زندگی کرد. من اینو خیلی کشیدم تو کارام که تیکه تیکه شدم. یعنی یه جا باید مادر باشی، یه جا باید همسر باشی، یه جا باید دختر مادرت باشی، یه جا باید بر خواهر باشی، یه جا باید آرام باشی، یه جا باید، یعنی در تمام این احوال تو تمام شرایط، حتی وقتی تو لبه پرتگاهی باید نقاشی تو ول نکنی. این چیزی که من به شاگردام خیلی میگم، مخصوصا برای زنها که خب کارهای متنوعی دارن توی جهان سوم ما دیگه، باید واقعا خیلی زحمت بکشیم تا بتونیم هم روشن فکر باشیم، هم کار هنری بکنیم، همین که بتونیم خودمون رو حفظ بکنیم، کارمون رو حفظ بکنیم. من از اون تیپ آدمایی هستم که لاک پشتی حرکت میکنم تو کارم. بعضیا میان یهو میشکنن، از صفر شروع میکنن. شخصیت من اینطوریه، من لاک پشتی حرکت کردم ولی به طرف جلو بوده. یعنی خودم میدونم که پیشرفت کردم تو کارم، ولی اونطوری نبود که مثلا یه اتفاقی بیفته من یه دفعه فضای فکری و کارم عوض شه. من همون آدمم با همون خصوصیات، یه ذره بیشتر الان به هنرهای تجسمی بیشتر توجه دارم، به عناصر تصویری بیشتر توجه میکنم و اعتقادم هنوز نقاشی میتونه جا داشته باشه تو این فضایی که الان میبینیم اینقدر شاخهای متنوعی وجود داره. ولی من هنوز خودم رو تو نقاشی فکر میکنم جا داره که کار کنم و هنوز ارزش خودش رو این بوم و ضرب قلم و اینا به نظر من از دست نداد. سه روز در هفته درس میدم و 2 روز در هفته میام آتلیه نقاشی میکنم. یه روزم در هفته نقاشی درس میدم. ولی در تمام ساعتایی که نیستم در اون فضا فکر میکنم. من شبا اغلب تابلوهایی که مثلا تو اون هفته میخوام کار کنم بهش فکر میکنم. در تمام مدت روز، حتی وقتی دارم کار روزمره ظرف میشورم، غذا درست میکنم، من دارم فکر میکنم به اینکه حالا چی میخوام. و خیلی وقتام یه چیزی باعث شده تو همون فضای عادی زندگیم جرقه‌ای زده، من یه تابلو دیدم اصلا خواستم بکشم.
ارتباطی که با آدما دارم جاهای مختلف، چه در خانواده چه بیرون، خود اونا باعث میشه من نقاشی بکشم. اگر یه روز با یه دوستی تلفنی حرف بزنم و عمیقاً یه احساس خوبی بهم دست بده، حتما یه نقاشی میکشم. حتما ذهنی هم چون میکشم به اون آدم شباهت پیدا میکنه. عجین شدم با نقاشی در تمام ساعتهای زندگی. ولی اون چیزی که شما می خیال، فکر کنم منظور تو این باشه که اون فکرهایی که آدم قبل از اینکه نقاشی بکشه یا اصلا زندگی یه نقاش چجوری با خیال عجین میشه. من فکر کنم همه نقاشا این حالت رو دارن، یعنی خواب و خیال و رویاشون همه زندگیشون با زندگیشون یکیه. من که اینطوریم، یعنی من شب میخوابم دارم به نقاشی فکر میکنم، خیال اونو دارم، صبح پا میشم یاد این کاری که شب قبل کردم چی کارش کنم، تمام مدت دارم باهاش زندگی میکنم و فکر کنم کاری چیز تأثیر گذاره که بیش از یه هفته تو ذهن یه آدمی بمونه. یعنی من خیلی میپرسم از کسایی که کارام میبینم، میگن خب مثلا اون کار من چقدر تو ذهن تو جای گرفت؟ مثلا گفت من یه هفته مثلا به اون کار تو داشتم فکر میکردم. تاثیرگذار یعنی معجزه کنه، یه شوک وارد کنه به آدم. من اون کار واقعا هنری میبینم اگر واقعا تاثیر بذاره. ولی در مورد خیال که بهتون بگم، من مدام دارم خیال پردازی میکنم در مورد کارام و نه در مورد زندگی شخصیم، اصلا نه. من کاملا یه آدم سنتی و مثل نسلی که گذشته‌ام بوده رفتار میکنم کاملا، ولی در هنرم مدرن هستم. فاصله بین خلاقیت و یه تفکری که آدم میکنه ممکنه خیلی حماقت هم باشه، ولی خیلی فاصله کمی داره. خلاقیت با حماقت خیلی روی لبه با هم راه میرن به نظر من. گاهی وقتا یه فکرهای احمقانه به ذهن من میرسه و من اونا رو اجرا میکنم و خوبم از آب در میاد. مثلا همین 21 گرم، خب این مرغ مگسخوار ممکنه یه جایی خیلی مسخره به نظر بیاد تو کارت، مثلا چی میخوای این یه پرنده اینقدری میخوای برای چی بکشی، خیلی به نظر مسخره، ولی مثلا من 5-6 تا کار از این مرغ مگسخوار کردم. همیشه یه ذرم احمقانه است اولش، ولی بعد که پیش میری و هی روش کار میکنی یه چیز ممکنه خوبم از آب در بیاد. البته من نمیگم الان خوب شده، ولی میگم میشه این کار کرد. فاصلش خیلی کمه بود. هنر سنتگرا به نظر من کسایی هستند که میخوان به هویت سرزمین خودشون رو بیشتر داشته باشیم. من فکر میکنم اون اتفاقایی که تو زندگی ما جهان سومی رو داره میفته، خود به خود اگر بره رو تابلوهای نقاشی به وسیله نقاشی، یعنی از فیلتر نقاش رد بشه، کارهای بسیار فاخر و زیبایی میتونه از آب در بیاد. نه احتیاج به هویت هست. گفتم یک قلمی، یک نقاش ایرانی وقتی یک فیگور بکشه، یه قلمی بزنه، ابستره اصلا کار بکنه، مشخص میشه، احساسات توش مشخص میشه. نیازی به آوردن المانایی از مثلا ایرانی
یا مثلا شرقی نداره، چون خود اون خط دارای احساساته. من نظرم اینه زیاد به هویت، یعنی یه مدت خیلی درگیر این قضیه بودم، شایدم یکی دو تا کار یه ذره کار کردم چجوری میتونه باشه، ولی اصلا به دلم نچسبید. یعنی فکر کردم کاملا من باید خودم رو آزاد بذارم و از اون المانایی که در زندگی خود من باعث شده منو به هیجان بیاره، مثل همون قاصدکی که براتون گفتم یا مرغ مگسخوار، اونا رو بیارم وارد کارم بکنم. ولی واسه من نقاشی خط یعنی ابستره. من اصلا نمیفهمم خط میتونه چه نقشی تو، اصلا نمیتونم بگم این یه هنر مستقله، نمیشه هم چیزی. اینم یه نقاشی منتها ابستره است. اگر به عنوان بافت بهش نگاه بکنی اونم میشه یه نقاشی. یا مثلا سقاخانه، این که هویت ایرانی رو تزریق کنی به یه کار، اینم من نمیفهمم. میتونه آدم از یه اشیایی که دوست داره تو کارش استفاده کنه. من ورق بازی میذارم، نمیذارم لنگ کفش میذارم، ته سیگار میذارم، یکی ممکنه قفل بذاره مثلا یه چیز دیگه بذاره. این که یه سبک و یه مثلا جداش کنی چیز کنی، اینم جزء نقاشی هست دیگه، نمیشه مکتب و اینا رو بش بس. من نمیفهمم این نقاشی. بعد ببینین ترکیب بندیش خوبه، رنگا خوبه، احساساتو خوب منتقل کرده، نقاشی. کاری به المانش نداریم، اون اگه جا بیفته کار خوبی باشه جا افتاده. فکر میکنم باید فرامرزی داره فکر کرد. مسئله بشر الان چیه؟ نمایشگاه ها به شما چی یاد میده؟ چی میآموزه؟ خب نمایشگاه ها برای خود من این که بالاخره یه دفتری بسته میشه، یه دفتری دیگه با قرار باز بشه. یکی این که ارتباط مردم برای من خیلی مهمه، واقعا تاثیر میذاره. چون من واسه یه قشر خاصی که نقاشی نمی کنم، میخوام مردم کارمو بفهمن و همیشه به این فکر کردم که کجا حرکت کنم که بتونن اون تیپ آدم کار منو بشناسن، بفهمن. من خیلی خوب گوش میدم به حرف مردم، چه اونایی که سررشته دارن از این کار، و همیشه هم چیز گرفتم، مایه گرفتم، استفاده کردم از حرفشون. کلید موفقیتتون در چی می‌بینید؟ من فکر کنم عشق ورزیدن باشه. من به نقاشی عشق ورزیدم، به خانوادم، به همسرم، فرزندم و به اطرافیانم. انرژی مثبت دادم به همه، تلخی نکردم. شاگردام همه دوستم دارن، مثلا منتظر کلاس میمونن. یعنی اونجا هم تو کلاس هم به خاطر اون اخلاق و رفتار و اون انرژی مثبت کلاس شلوغ میشه، پر از شاگرده، همه دوست دارن کار کنن با من. میگویند چون بگذشت روزی بگذرد هر چیز با آن روز. باز میگویند خوابی است کار زندگانی، زان نباید یاد کردن خاطر خود را بی سبب ناشاد کردن. برخلاف یاوه مردم پیش چشم من ولیکن نگذرد چیزی بدون سوز. میکشم تصویر آن را، یاد من میآید از آن روز. نیما یوشیج.